خب داریم میریم بالاخره به کشور انگلیس. اونجا چند هفته هستیم، میخوایم کلی شهرها رو با هم دیگه بگردیم، با من همراه باشیم. خب خیلی بی دردسر رسیدم به فرودگاه لندن. کاش همه پروازها اینجوری بود، 1 ساعته. بعد از اون سفر 16 ساعته به تایلند، این پرواز 1 ساعته خیلی چسبید. خطوط مترو لندن یکی از عجیب ترین چیزایی که تو زندگیم دیدم. خیلی شلوغه. چه خبرتونه؟ من که تازه اومدم، الان اینجا اینترنت کار نمیکنه. مجبورم تو نقشه نگاه کنم. خیلی سخته پیدا کردن. خب بالاخره رسیدم تو شهر. انقدر توی مترو سخت بود پیدا کردن راه خروج که گیر کرده بودم. نمی‌دونستم چیکار کنم. نمیدونم میدونستین یا نه، ولی خب متروی لندن قدیمی ترین مترو دنیاست. واسه 1863 حدوداً. یعنی من هنوز به دنیا نیومده بودم. خیلی سال قبل اینجا مترو وجود داشته. واسه همین که خیلی قدیمیه، توش یه جوری مثل حموم عمومی میمونه تو ایران. چقدرم خطوط داره. واقعا آدم دفعه اول که میاد گیج میشه. یعنی اگه این گوشی نبود، مپ نبود، واقعا خیلی سخت بود. هوا امروز ابریه، بارونیه. خدا رو شکر زیاد بارون نمیاد. در همین حد باشه خیلی خوبه، خنکه. میشه قشنگ رفت خیابونا رو گشت بدونی که از آفتاب اذیت بشی. جالبه بدونی که اتوبوس طبقه رو شرکت ولوو میزنه. ولی خدایی قرارمون دیگه بارون نبود دیگه. بارون هم گرفت. بذار حداقل من برسم هتلم نیست، هاستله. الان بهتون نشون میدم که چه جور جایی هستش. خب من اومدم یه غذایی بخورم بالاخره. اینجا رو نگاه کنید. وای، رستوران لبنانی، یه غذای خوشمزه. قیمتش هم تقریبا 18 پوند شد. میکس گریلشون. اینجا هم دارم تامنیل ویدیو بعدی درست میکنم که احتمالاً امروز پخش میشه. خلاصه کار و زندگی همیشه با همه دیگه. خب بچه، اتاقی که من اومدم دیده از هاستل. اینجا میبینین تختا رو چه رنگی هم داره. اینجا هم منم. هلو. داستان اینه که من چون کل روز بیرون هستم و اینجا قیمت هتل خیلی گرونه، ترجیح دارم که یه هاستل بگیرم که قیمت خیلی ارزون باشه. اون خرجی که میخوام بکنم برم بیرون خرج کنم. این هم تخت منه، شماره 5 بالاه. اوه عجیب. میدونین چیه؟ من اتاق 4 تخته گرفتم که تختا کم باشه. هر چقدر تختا کمتر باشه، آدما کمترن، خب بهتره دیگه. بعد اومدم اینجا تو رسپشن گفتش که نه، 4 تخته ها پر 6 تخته. خلاصه کلی داستان شد دیگه. البته یه مقدار هزینه‌شو کم کردم واسه من، ولی خب من ترجیح میدادم که پول بیشتر بدم ولی 4 تخته باشم، 3 تخته. هر چه تخت کمتر بهتر دیگه. حالا 6 تا هم باز بد نی، ولی خب اونایی که 8 تا 12 تا حتی 30 تا بعضی اتاق هست. ولی اینجا خیلی ترتمیز خوبه به نسبت هاستل‌های دیگه که من دیده بودم. تو این هاستل دستشویی‌ها و حموم
تو خود اتاق هستش و این خیلی خوبه. حداقل بین فقط 6 نفر شیر میشه، نه بین 100 نفر. بعضی هاستل هستن تو دستشویی همون نداری تو اتاق، بعد برید اونجایی که دوش و حموم هستن، خلاصه خیلی دردسر دیگه. اونجا دیگه همه جا آدم میادش، خیلی کرکسی ممکنه باشه، ولی اینجا خیلی ترتمیز و خوب هستش. آدرسشو میذارم اگه کسی خواست استفاده کنه میتونه بیاد دیگه اینجا. در مورد قیمتش بگم تا کسی نیومده تو اتاق، معمولا هتل‌ها تو لندن خیلی گرونه. واسه 3-4 شب که نگاه می‌کردم 700 یورو 800 یورو دیگه خیلی داغون بود. 400 یورو خیلی داغون، به درد نمیخورد. ولی اینجا حداقل حاصل تمیزه. اینجا واسه 3 شب فقط 67 یورو درآمد، یعنی شبی 20 یورو. واسه شهر لندن خیلی مفته این قیمت، ولی واقعا هتلاش خیلی گرونه تو این شهر. خوبی اینجا اینه که تختاشون حداقل چیز داره، پرده داره، میکشن تو خود حداقل واسه خودت هستی، این خوبه. و اینجا شما اینجا یه باکس امن داری دیگه که وسایلاتو بذاری و قفل کنی. فقط حواستون باشه بچه‌ای که بیاین هیچ جا اینجا قفل نیستش، خودتون باید قفل رو بخریم بیارین، وگرنه اینجا باید دوباره پول بدین گرونتر بخرین. تو این تصویر نگاه کنید چقدر اتوبوس قرمز زیاده. اینجا من رد میشه. یا خدا، 3 تا اون و 4 تا، یه دونه اینجا، یه دونه این پشته. یا اون پشت رو نگاه کنید، 4-5 تا هم اونجا. چقدر زیاده این اتوبوسا. یکی از نمادهای جدید لندن این ساختمون مرتفعی. میخوام اینو ببینیم چه خبره توش. ببینید الان 100 پوند 130 یوروه، خیلیه. خب بعد از نیم ساعت پیاده روی یواش یواش به جای خوبش میرسیم. فکر کنم رسیدیم به رودخونه معروف. رودخونه‌ای که ما ایرانی مثل تایمز بهش میگیم، ولی تمز فکر کنم درست‌تر باشه. اون ور رودخونه، بله. اون پل معروف هم اونجاست. بعد بریم سر بزنیم دیگه. اصلا واسه اونجا اومدیم الان اینجا. می‌خوایم بریم اینجا. اون بالا هم میریم سر. ما الان اون پشت حرکت میکنیم، از کنار رودخونه میریم برسیم به سمت پل اصلی. انقدر این پل مهمه و انقدر جمعیت رد میشه آدم استرس میگیره. همه دارن بدو میرن میان، همه مشغول کارن یا از سر کار اومدن دارن میرن جای کار دارن. خیلی شلوغه این پل، خیلی. بچه ناو جنگی که نگاه میکنی خیلی ساله که اینجا بازنشسته شده، کلا لنگر انداخته و تبدیل موزه شده. و یکی از جاذبه‌های توریستی این رودخونه هم دیگه الان به شما میاد. کلا دم رودخونه همونجوری که میبینین بغل همین ناو جنگی کلی کافه و بار هستش، همه به عیش و نوش مشغولن و دارن لذت میبرن از این هوای خوب. دیگه یواش یواش هوا سرد میشه چند وقت دیگه، واسه همین دیگه میبینید کنار رودخونه هر جا که فرصت پیش اومده مختلم شمردن دارن دیگه آبجوشون رو میخورن و حال میکنن. بهترین هوا سلام، واقعا بهترین هوا.
خب یواش یواش دیگه نزدیک میشیم به پل تاریخی لندن که فکر کنم عکسش رو تا حالا دیده باشین 1000 جا، ولی خب دیدنش از نزدیک واقعا یه سوال دیگه ای داره، خیلی جذابه. وسط پل در اصل باز میشه، قابلیت بازشدن داره اگه کشتی چیزی میخواد عبور کنه، ولی اینجا که متوجه شدم خیلی وقته هیچ کشتی بزرگ این وسط عبور نکرده که بخواد این دریچه‌ها باز بشه. مثل این مثلا کوچولو موچولو میرن زیرش رد میشن میرن. این هم عکس اونجایی که گفتم پل از هم جدا میشه کشتی حرکت کنن، عکس خیلی قدیمیه. اینجا محوطه بیرونی این قلعه هستش که نزدیک همون پلی بود که الان اینجا می‌بینید دیگه، توکشو معلومه. خیلی منظره قشنگیه و چه هوای خوبیه، بوی طبیعت میاد کلا اینجا و کلا واسه پیاده‌روی خیلی منطقه خوبه. اینجا می‌تونی دور بزنی، دور قلعه رو بزنی، بری هر جا که دوست داری. اوه تا کجا دارم میدونم. باریکلا خیلی زیادن، هنوز هستش. توک توک هم داره اینجا، توک توک تایلندی، ولی خب این چیز دیگه موتوری نیستش، دوچرخه‌ایه. چی بامزه. یه چیز خیلی جالب دیدم، این دیوار رو می‌بینید؟ یکی از قدیمی ترین قسمت های لندنه، بهش میگن دیوار لندن. تنه تیکه مونده دیگه، فکر کنید تو جنگ های مختلف واسه چند صد سال پیش این دیوار تو جنگ های مختلف، اتفاقات مختلف این تیکه یه ذره سالم مونده. یه ذره بازسازیش کردن قدیما، مثلا این که میگن بازسازی کنن که 5 سال پیش، مثلا 200 سال پیش دوباره بازسازیش کردن، ولی خب می‌بینید دیگه بقایای جنگ و داستان مختلف رو اینجا رو سنگا میشه دید. بعد این دیوار اواخر قرن 2 و اوایل قرن 3 فقط اینجا درست شده. توسط رومی‌ها هم ساخته شده این دیوار، نه توسط خود انگلیسی‌ها. بعد مثل که اینجا که متوجه شدم در سال 1666 عجب عددی، یه آتش‌سوزی خیلی گسترده تو شهر لندن قدیمی صورت میگیره که تمام کلا شهر نابود میشه و یه سری دیوارها و دروازه‌ها فقط میمونن که همه رو خراب میکنن. این میمونه. حالا هم چرا؟ ببین این سنگا اگه زبون داشتن هر کدومشون دهن با میکردن، میدونی چقدر خاطره و داستان و اتفاق عجیبو میتونن تعریف کنن. این هم تندیسی از امپراتور روم اون زمان. ببین چه نقش و نگار جالبی داره رو سینه‌اش، نگاه کنید. اینم چرا خودشه. کلی داستان اینجا هست. اینا همه نمیشه سرسری رد شد. همه اینا 1000 تا نمادی که ما نمیدونیم دقیقاً. ولی خب من نشون میدم که شاید یه نفر تو کامنت‌ها بنویسه و در موردش بیشتر بدونه. نورپردازی شبش رو نگاه کنید چقدر خوشگله. خیلی صحنه خوبی درست کرده. ساختمون اطرافش هم خوشگلن، نورپردازیاش باحاله. خب ساعت الان 10 شبه. کلا شهر زنده لندن، تازه مردم اومدن بیرون دارن حال میکنن. میبینی؟ ولی الان می‌خواستم اینو بگم که من الان 16 ساعته که سر پام، از موقعی که بلند شدم واسه فرودگاه و کلا کارا رو کردم و رسیدم و اینا، استراحت اصلا نکردم. یه راست اومدم واسه ویدیو گرفتن. 16 ساعته که سر پام فقط هم راه رفتم. چون دوستم شهری که جدید میرم و راه برم ببینم خیابوناش چجوریه، کوچه‌اش. نمیخوام سوار تاکسی بشم یا اتوبوس بشم. خیلی حال میکنم با این حرکت.
الان که ساعتمو نگاه کردم 17 کیلومتر الان پیاده رفتم امروزا. ترکوندم دیگه، چند وقته خیلی راه نرفته بودم. دارم استراحت کنم که فردا کلی کار داریم.